سلام دوستان عزیز، ایلیا رقیبی هستم. امروز 30 فروردین ماه 1399. موضوع درس ما تلاش کردن و مشورت کردن مربوط به درس 14 هدیه. تشکر میکنم از سرکار خانم محمدی که اجازه دادن این کنفرانس رو ارائه بدیم. من و آقای ایمان آشفته گردآورنده این کنفرانس بودیم. خداوند متعال ما انسانها را به گونه‌ای خلق کرده است که عاشق زنده بودن و زندگی کردن هستیم و هر یک دوست داریم که در این دنیا یک زندگی سالم و آرام و به دور از هر گونه مشکلی داشته باشیم که خداوند متعال در این باره در قرآن فرمودند ان لیس للنساء الا ما سعی. برای انسان جز آنچه که تلاش کرده است هیچ نصیب و بهره ای نیست. استعدادها و تلاش‌های همه انسان‌ها متفاوت است. لذا هر کسی برای رسیدن به هدف و آرزوی خود برنامه‌های خاص و ویژه‌ای برای خود دارد. مثل این دوست لباس بنفشمون در بالای تصویر داره تلاش خودش رو میکنه تا به الماساش برسه، اما این پایین، این لباس سفید پایین تصویر تلاش خودش رو کرده، داشته میرسیده، 2 ضربه دیگه لازم داشته تا برسه، اما خسته میشه، میگه من اصلا شاید تلهام الماس پیدا نکنم، برای چه خودم رو الکی خسته کنم. و ما در اینجا میگیم برای انسان جز آنچه که تلاش کرده است هیچ نصیب و بهره‌ای نیست. انسان باید در زندگی خود در برابر کسانی که از آنها تخلفی سر زده است انعطاف پذیر باشد و با نرمش گذشت از خطاهای آنها بتواند جو سالم بر زندگی خود را حفظ کند. اگر انسان بخواهد با خشونت و تندخویی برخورد کند در همه برنامه‌های خود شکست خواهد خورد و دیگر به آن اهداف بلند خود نخواهد رسید. مشورت به عنوان یک ابزار علاوه بر اینکه در عرصه انتخاب هدف می‌یابد است، می‌تواند راه انسان را برای رسیدن به هدف کوتاه و هموار کند و لرزش‌ها را به حداقل برساند که امام علی در این باره می‌فرماید راه حق و صواب از هیچ جا بهتر از مشاوره به دست نمی‌آید. پیامبر اکرم با اینکه فکری نیرومند داشت و نیازمند به مشاوره نبودند، اما برای اینکه مسلمانان را به اهمیت مشورت متوجه سازد در امور عمومی مسلمین جلسه‌های مشورتی تشکیل می‌دادند که خود رسول اکرم سلام الله علیه در این باره می‌فرمایند هیچ کس از مشورت کردن تیره بخت نشد و از خود رئیس سعادتمند نگشت. رسول گرامی اسلام نیز برای رأی افراد صاحب نظر ارزش خاصی قائل بودند تا آنجا که گاهی برای احترام به دیگران از رأی خود صرف نظر می‌نمودند. با چه کسانی مشورت می‌کنیم؟ این موضوع خیلی مهمه. مثلا در مورد درس ریاضی ما باید از کسی که از اون مشاوره میگیریم باید درس ریاضی اون از درس ریاضی خود ما بهتر باشه تا بتونه مشاوره خوبی به ما بده. یا در مورد ورزش فوتبال باید فوتبال اون از فوتبال خود ما بهتر باشه تا بتونه مشاوره خوبی به ما بده. خب حالا با هم ویژگی‌های انسان موفق رو نگاه می‌کنیم. برای تبدیل شدن به انسان موفق باید ویژگی‌های مثبت رو در خود تقویت کنیم. یک انسان موفق همیشه به دنبال پیشرفت خود در تمامی زمینه‌های تخصصی، در حیطه کار و زمینه‌های اخلاقی مثبت است. انسان موفق همیشه به دنبال بلوغ و رشد فکری است. انسان موفق به دنبال ایجاد انگیزه در خود و دیگران است. انسان موفق از زمان که دوست دارد کمال استفاده را می‌برد. انسان موفق مدیریت بحران را به خوبی می‌داند. انسان موفق گوش دادن را به یک عادت در خود تبدیل می‌کند. انسان موفق از مبارزه کردن نمی‌ترسد. انسان موفق به شکست‌هایش به دید تجربه نگاه می‌کند. این بود ویژگی‌های انسان موفق که از این کلیپ گرفته شده بود. اما این کلیپ به خاطر اینکه زیرنویس بود و خیلی سریع میرفتش، ما اینجا واسه شما اونجا نوشتیم تا در اینجا به مشکلی بر نخوریم. حالا با همین کلیپ رو نگاه کنیم. Characteristics of a successful person. To be prosperous, enrich your prospering characteristics. A successful man is the one always taking the chance of promoting positive energetic characteristics in different ways of life. They seek motivation and thoughtfulness. They promote courage in themselves and others. They will come challenge or risk and trust in their abilities. They make most of their time useful. They know well how to handle a crisis. They are good listeners.
They are not afraid of fighting. They see their failures as a chance to improve. خب ویژگی انسان موفق رو با هم دیدیم. Language is gold. خب حالا این کلیپ به نام پیروزی نزدیکه رو نگاه میکنیم که در مورد تلاش کردنه. امیدوارم از این کلیپ خوشتون بیاد. این علامت نماد پیروزیه، نمادی که از جنگ جهانی دوم بابلاست. چند بار توی زندگی این علامت رو نشون دادی، 1 بار، 2 بار، 3 بار. اندازه پیروزی تو به اندازه تلاشت بستگی داره، به اندازه باورهات و مهارتات بستگی داره. اگه باورهات اندازه قفس پرنده باشه، نهایت لذت برای تو میشه دیدن آسمون از پشت میاد. اما باورهای بدون مغز یعنی پرواز نیست، یعنی رهایی رسیدن به هر چیزی که دوست داری. پیروزی خیلی دور و خیلی نزدیکه. اگه خودت زندانی ذهنت کنی، رسیدن به پیروزی محال. ولی اگه باورها بیکران باشه و بدون محدودیت، موفقیت مثل آب خوردن. و من بهت میگم پیروزی نزدیک رسید. این کلیپ رو با هم تماشا کردیم و حالا میریم سراغ این کلیپ در مورد تلاش کردن. بذار یه چیزی بهت بگم که خودت هم خوب میدونی. دنیا همش به اون چیزی که فکر میکنی جلو نمیره. جای خیلی بیرحم و بیریختی و اهمیت هم نداره که چقدر قوی باشی. تو رو میزنه زمین و اگه بهش اجازه بدی همونجا تا آخر اون نگرت میداره. تو، من یا هر کسی دیگه نمیتونیم به محکمی زندگی ضربه بزنیم. اما مسئله این نیست که چقدر محکم ضربه بزنیم. مسئله اینه که وقتی که ضربه بزنی بلند شی و همچنان به مسیرت ادامه بدی. چرا میتونی سختی‌ها رو بپذیری و بازم حرکت کنی. مردن این شکلیه. حالا که فهمیدی هستی چقدره برو و حقتو بگیر. اما باید شفاعت پذیرفتن ضربات زندگی رو داشته باشی. هر چیزی هزینه‌ای داره. نباید دیگران رو به خاطر اینکه به جایی نرسیدی مقصر بدونی. این کار ترسوهاست، نه تو خیلی از ما بهتری. خب اینجا کنفرانس من تمام میشه. امیدوارم از این کنفرانس خوشتون اومده باشه و در اینجا از چند نفر میخوام تشکر کنم. اول از همه از سرکار خانم محمدی که اجازه دادن این کنفرانس رو ارائه بدیم و دوم از آقای ایمان آشفته که در ساختن این کنفرانس به من کمک کردن و از خانواده‌ام که هم تو ساختن این پاورپوینت کمکم کردن و هم توی انجام دادنش. با تشکر، خدا نگهدار.